سلام به مخاطبای کانال صدای تاریخ. امروز می‌خواهیم نگاهی بیاندازیم به سریال جیران که امروز توجه مردم به خودش جلب کرده. یه نگاهی به راست و دروغ تاریخی و حواشی سریال. لطفاً قبلش صفحه ما رو سابسکرایب کنید و در ادامه با ما باشید. اولین ایرادی که میشه به سریال جیران گرفت مدل گریم سیبیل ناصرالدین شاه هست. در واقع مدل یک سمت بالا و یک سمت پایین شاه مخصوص ایام محرم بوده و در بقیه سال شکل اون عادی بوده. تخت طاووس یا تخت خورشید هیچگاه در امارت بادگیر قرار نداشته، بلکه در تالار گلستان بوده و بعد از تخریب آنجا به تالار آینه منتقل میشه. تالار شمس الاماره که بارها در سریال نشون داده شده در زمان جیران اصلا وجود خارجی نداشته و بعد از مرگ جیران ساخته شده. آشنایی جیران با ناصرالدین شاه در زمان صدارت امیر کبیر صورت گرفته بود، نه پس از مرگ او. به گفته خاطرات دکتر روس شاه، جیران نه تنها زیبا نبوده بلکه زشت هم بوده و یک سالک سیاه سمت راست صورت اونو پوشونده بوده. مورد دیگه این که قضیه تلسم مهر و ماه حقیقت داره یا نه، باید بگم که یه جورایی بله، در تاریخ تلسم مهر و ماه متعلق به جیران بود. وقتی جیران بر اثر بیماری سل میمیره، این تلسم توسط انیس و دوله دزدیده میشه و از همه جالبتر شاه بعد از اون عاشق انیس و دوله میشه. ناصرالدین شاه هیچگاه در حضور رجال درباری تسبیح دست نمیگرفت و البته تسبیح او مروارید بود با آویز الماس. او هیچگاه انگشتر لعل به دست نمیانداخت. انگشتران دست شاه همیشه الماس بوده. او 700 انگشتر الماس در خزانه داشت. خدیجه خانم تجریشی یا جیران سریال ابتدا رقصنده مادر شاه بود و بعد همسر صیغه قبله عالم شد و پس از به دنیا آمدن پسرشان امیر نظام به عقد شاه درآمد. زمانی که جیران نام جنین در شکمش را از شاه میپرسد، شاه میگوید که قصد دارد پسرش را هم نام پدرش محمد شاه بذاره تا محمد شاه ثانی یا دوم بشه. این اشتباه است، چون محمد شاه غازی یا پدر ناصرالدین شاه محمد شاه ثانی بود و محمد شاه اول هم آقا محمد خان قاجار بوده. اما چون به خاطر بازنویسی تاریخ در دوران پهلوی بنیانگذار قاجاری ها را با چهره مخدوش تصویر کردند، او به نام آقا محمد خان مشهور شد، در صورتی که در منابع تاریخی آقا محمد شاه نامگذاری شده است. امارت مسعودیه یک بنای تاریخی است که متعلق به دوران قاجار بوده و هم اکنون در میدان بهارستان مرکز تهران قرار داره. این امارت در سال 1295 به دستور فرزند ناصرالدین شاه یعنی مسعود میرزا حاکم اصفهان معروف به زرد سلطان ساخته شد. یعنی زمان ساخت آن روح مرحوم ناصرالدین شاه هم از وجود چنین امارتی خبر نداشت. اما در قسمت اول سریال جیران و در سکانس های ابتدایی مراسم اعدام را در این امارت و با کمال تعجب با حضور خود ناصرالدین شاه میبینیم. شخصی به نام سیاوش در زندگی جیران وجود خارجی نداشته و نویسنده برای رنگ و لعاب سریال یک داستان عشقی افسانه‌ای هم به سریال اضافه کرده. در اصل پسر عمه جیران به او علاقه داشته، اما جیران از ابتدا که فالگیری به او گفته بود همسر شخص بزرگی خواهد شد، هیچ علاقه‌ای به پسر عمه‌اش نشان نمی‌داد. جیران شاید سریال بدی نباشه، اما قطعاً وقایع تاریخی رو به اشتباه شرح میده. امروز ما بیشتر به سریال‌های متفاوت نیاز داریم، سریال‌هایی با اسناد تاریخی درست و صدها دلیر مردان، شاهان و سردارانی که داستانشون میتونه روح ملی‌گرایی رو در کالبد هر ایرانی شکوفا کنه، کارهایی که ارزش هنری داشته باشند تا بتوانند مخاطب عام و خاص رو ترغیب به تماشا کنه. اگر قصد دارید
این سریال رو ببینید بدانید که داستان آن تاریخی نیست و تنها اقتباسی آزاد از تاریخ است. بنابراین از روایت آن لذت ببرید اما وقایع را واقعی ندانید. برای دیدن ویدیوهای جدید و حمایت از تیم صدای تاریخ حتما ما را سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله را کلیک کنید تا پست‌های جدید در کانال به شما نمایش داده شود.